درود به هنرجوهای عزیزم. بریم با هم آموزش بافت این تاپ بسیار زیبای 2 میل رو ببینیم. خب دختران، من یه توضیح اولیه برای بافت این تاپ بهتون بدم. این بافت برای سایز 38-40 من بافتم و این بستگی به نخ و میلی که دارید مصرف میکنید. بهتون میگم که چجوری باید دونه سر بندازید. نحوه سر انداختن رو بهتون میگم. به من نگید چند تا دونه سر بندازم، چون دور کمر یا دور سینه و یا دور شکمه هر کسی با اون یکی متفاوت هستش. شما معیار بزرگترین قسمت رو در نظر بگیرید. حالا اگر دور سینه‌تون هست دور سینه، اگر دور کمره، اگر تاپتون میخواین بیاد پایین‌تر روی باسن رو بگیره، دور باسنتون اگر بیشتر هست، هر کدوم که بیشتر بود اون رو معیار قرار بدید. بافت ما از قسمت پایین بافته میشه به صورت گرد بافی کامل. بافت ما بدون درز هست از ابتدای کار تا انتهای کار به همراه نقشه خوانی این پترن. یعنی من نقشش رو هم براتون میذارم. حتما لایک کنید، برام کامنت بذارید. نظراتتون برام مهم هستش، به هم انگیزه بیشتری میده. و اگر همینجوری وارد پیجم شدی، کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشید. خب دختران، اینجا باز یه نکته دیگه بهتون بگم که من برای این بلوز از تقریبا 4 کلاف کانوا استفاده کردم. ببینید من ارتفاع حلقه آستینم 16 سانت شده و ارتفاع حلقه تا تقریبا روی باستنم نیومده، بالای باستن 34 سانت شده برای سایز 38 تا 40. باز شما شاید دوست داشته باشید کوتاه‌تر در نظر بگیرید، شاید دوست داشته باشید بلندتر بگیرید، این دیگه بسته به خودتونه. ولی برای این سانت و این حلقه آستین و برای سایز 38 تا 40 من 4 کلاف استفاده کردم. شما به هرچی سایزتون بره بالاتر کلاف بیشتری استفاده میکنید و هرچی سایز بیاد کوچکتر بشه کلاف کمتری. خب برای بافت این پترن من اومدم نقشش رو براتون کشیدم. با هر رجی که توضیح میدم نقشش رو هم میذارم، یه عکس هم اسکرین شات میگیرم ازش میذارم، میتونید داشته باشید. بافت ما از 14 تا دونه تشکیل میشه، یعنی 14 تا بافت ما تکرار میشه، پترن ما تکرار میشه. من اینجا زدم 14 تا و از 15 یعنی پشت رو ببافیم 16 رج تشکیل میشه که رج های روی کار که میشه 1 3 5 7 9 11 13 15 پترن اجرا میشه. پشت کار کل دونه ها به رو بافته میشه. ما برای اینکه کارمون بدون درز هست، اول که باید پترن رو اجرا بکنیم که بدونیم باید چند تا دونه سر بندازیم، اما در حین بافت چون بافت ما بدون درز هست و با میلگرد بافته میشه، رجهای پشت کار به زیر بافته میشه. حالا در حین کار بهتون میگم، فقط این که این خطوطی که به صورت عمودی هست یعنی به زیر، این خط کج یعنی دونه هامون به راست دوتا یکی میشه، این قسمت هم که باز دوباره عمودی هست به زیر، اینجا نوشتم اینجا 6 تا به زیر، 2 تا یکی به راست، 3 تا به زیر، یه ژوته، این دایره تو خالی یعنی ژوته، دوباره اینجا به زیر ژوته و اینجا 2 تا یکی به سمت چپ هستش. و من کامل دونه دونه توضیح میدم. الان که اینجا رو گفتم، حالا بعد پترن رو هم هی توی رج هایی که دارم تکرار میکنم میذارم تا براتون جا بیفته. پس من الان میام 14 تا دونه سر میندازم و اینکه از کانوایی که دارم استفاده میکنم کانوای غزال هستش، بیبی کتان هستش، 50 گرمه.
165 متر هستش. به من میگه اگر میخوای با 2 میل ببافی از میل 3 تا 4 میتونی استفاده بکنی. قلابی هم که میتونی استفاده بکنی بین 2 تا 3 است که من برای بافت این تاپ میام از میل شماره 3.5 استفاده میکنم. و اگر که کالرش رو خواستید 34-25 هستش رنگ کالرم. 60% کتانه، 40% آکریلیکه. خب بریم ببافیم. برای بافتش یه مقدار نخ رو جا میذارم چون میخوام فقط 14 تا دونه سر بندازم. به این شکلی گره میزنم، نخ رو به این حالت به این شکل میگیرم و سر میندازم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 تا سر انداختم. حاشیه نمیخوام. حالا همین رو ادامه میدم. میخوام رج 1 رو ببافم. در رج 1 به ما میگه که 6 تا دونه به زیر بباف. پس میام 6 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا میگه 2 تا 1 میلم هدایت بشه سمت راست. پس میام اول یه مقداری این 2 تا دونه رو چون میخوام یکی کنم به این شکل میگیرم و حالا به این حالت 2 تا 1 میکنم. حالا 3 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 و 3. حالا یک ژوته میندازم، یک دونه به زیر، دوباره یک ژوته میندازم. حالا 2 تا 1 به سمت چپ داریم. پس دونه ها باید به این شکل باشه و 2 تا 1 رو انجام میدم. رج های پشت کار یعنی رج های زوج کل دونه ها به رو بافته میشه. پس چه ژوته چه 2 تا 1 هایی که انجام دادیم کل دونه به رو. پس من این رج رو بافتم به رو، رج های دیگر رو نمی بافم. دیگه بدونید که پشت کار کل دونه ها به رو بافته میشه. این از رج 2. در رج 3 این بار 5 تا دونه به زیر بافته میشه. پس این 1 گفتم اینجا دیگه من حاشیه ندادم. 1 2 3 4 و 5. 5 تا دونه رو که بافتیم دوباره باید 2 تا 1 بکنیم. میلم هدایت بشه سمت راست. پس جهت دونه تغییر میکنه. به این شکل 2 تا 1 رو انجام میدم. حالا 4 تا دونه به زیر. 1 2 3 4. یک ژوته، یه دونه به زیر، یک ژوته و 2 تا 1 به سمت چپ. دونه هم جهتش درسته. پس 2 تا 1 رو انجام میدم. به این شکل. رج پشت کار کل دونه ها به رو بافته میشه. پس من دونه ها رو به رو میبافم. به این شکل. کل دونه ها به رو. خب در رج 5 این بار 4 تا دونه به زیر بافته میشه. پس 1 2 3 و 4.
حالا 2 تا یکی دارم به این شکل، میلم هدایت بشه سمت راست، 2 تا یکیم رو انجام میدم و حالا 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 و 5. 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته و 2 تا دونه به زیر جهت درسته سمت چپ و به این شکل بافت انجام میشه. پشت کار کل دونه ها به رو بافته میشه. خب درجه 7 دوباره 3 تا دونه به زیر، 2 تا یکی به سمت راست، پس جهت دونه تغییر میکنه به این شکل. 2 تا یکیم رو انجام میدم. این بار 6 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و 6. 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته و 2 تا یکی. رج 8 دونه ها به رو بافته میشه. رج 9 این بار میام 3 تا دونه به زیر، 1 2 3 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت راست، از جهت دونه تغییر 2 تا یکیم رو انجام میدم. 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته، 3 تا به زیر، حالا 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت چپ و 3 تا دونه به زیر. به این شکل ببینید این سمت تشکیل شد. رج پشت کار رج 10 رو میبافم. در رج 11 میام دونه زیر رو بر میدارم، 1 2 3 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت راست، پس جهت دونه تغییر میکنه. 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته و این بار 4 تا دونه به زیر، 1 2 3 4. حالا 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت چپ و 2 تا دونه به زیر. ببینید به این شکل. رج 12 به رو بافته میشه. در رج 13 میام این بار 3 تا دونه به زیر برمیدارم، 1 2 و 3 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت راست به این شکل. 2 تا یکیم رو انجام میدم، 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته و 5 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 و 5. حالا 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت چپ و در انتهای کار یه دونه به زیر. رج 14 رو میبافم و برمیگردم. در رج 15 این بار میام 3 تا دونه به زیر، 2 تا یکی، میلم هدایت بشه سمت راست، 1 ژوته، یه دونه به زیر، 1 ژوته و 6 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و 6. این 2 تا 2 تا یکی. پترن ما به این شکل هستش. یه بار این قسمت تشکیل میشه، یه بار این قسمت و رج 16 که پشت کار هست کل دونه ها به رو. کار به این شکل میشه و دوباره از رج 1 بافت ما همینطور تکرار میشه و پترن به این شکل اجرا میشه. حالا میخوایم بدونیم که باید چند تا دونه سر بندازیم. خب حالا من اینو از روی میل در آوردم، میام سانتو میذارم. ببینید به من 6 سانت میده. 14 تا دونه 6 سانت داده. شما حالا برای اون قسمتی که میخوایم چون دور تا دور و بدون درز ببافیم
اگر میخواین تا باسن ببافید، میخواید تا شکم ببافید، میخواید به هر شکلی که میخواین، هر قسمتی رو که میبینید درشتیش بیشتر هست، حالا یکی دور سینهش بیشتره، یکی دور شکمش، یکی دور باسنش، اون رو معیار قرار میدید. حالا من اومدم یه طرف این وسط اینه ساده کردم، میگم تو 14 تا دونه به من 6 سانت داده. حالا 98 سانت چقدر به من میده؟ یه طرف این وسط این ساده میگم 98 ضرب در 14 تقسیم بر 6. این مجهولمون تقسیم بر 6 میشه. پس به من در میاد تقریبا 228 ممیز 6. من نمیتونم این رو در نظر بگیرم. باید این عدد رو جوری در نظر بگیرم یا یکم بیشتر یا یکم کمتر که بر 14 بخش پذیر باشه. چون ما گفتیم دونه همون باید 14 تا 14 تا باشه. پس میدونم 210 بر 14 بخش پذیره. یه 14 تا دیگه اضافه میکنم میشه 224 تا. اگه یه 14 تا دیگه اضافه بکنم میشه 238 تا. از این تعداد بیشتر میشه. من نمیخوام بیشتر بشه. حالا 4 تا دونه کمتر اشکالی نداره. یه دونه هم اضافه تر در نظر میگیرم میشه 225 تا. این یه دونه اضافه چون دارم دور تا دور میبافم همون ابتدای کار کور میشه که بهتون حالا نشون میدم. پس من 224 به اضافه یه دونه که 225 تا میشه سر میندازم. خب من میلمو بزرگتر کردم، میام به این شکل کامل نگاه میکنم که پیچی نخورده باشه. حالا اون یه دونه اضافه ای رو که داشتیم رو میل سمت راست از دونه سمت چپ بر میدارم، میارم به این شکل و میام از این قسمت به این حالت میگیرم و عبورش میدم و از دو طرف میکشم به این شکل و میارم سر میل دوباره به این حالت. حالا یه مارکر میذارم، یه رج یه دونه زیر یه دونه رو میبافم. پس میام به این شکل میگیرم، این میشه سر رجم با یه مارکر متفاوت چون میخوام 14 تا 14 تا جدا بکنم. پس میام به این شکل یک دونه به زیر، حالا یک دونه به رو، باز این نخ رو میکشم، دوباره یه دونه به زیر، کش بافته، یه دونه زیر یه دونه رو، دوباره یه دونه به زیر یه دونه به رو، یه دونه به زیر یه دونه به رو. به این ترتیب تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب من به انتهای رج رسیدم، یه زیر یه رو بافتم، میام اینجا مارکر رو میذارم، یه مقداری سیم رو میکشم به خاطر اینکه یه مقداری بلند هستش و حالا میخوام پترن رو اجرا بکنم. میام رج یک رو اجرا میکنم، 6 تا به زیر میبافم. پس 1 2 3 4 5 و 6. بعد از بافت 6 تا حالا میام دوتا یکی میکنم، دوتا یکی به راست، این جهتش درسته، این رو عکس میکنم و دوتا یکیم رو اجرا میکنم. حالا میام 3 تا دونه به زیر میبافم، 1 2 و 3. یک ژوته میندازم، یه دونه به زیر، یک ژوته و حالا دوتا یکی، این رو به این شکل جهتش رو تغییر میدم و دوتا یکیم رو انجام میدم. این میشه 14 تای اولم. برای هر 14 تا شما میتونید مارکر بذارید که مبادا مدلتون مشکلی براش ایجاد بشه. میام دوباره یه دونه به زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا و 6 تا. دوتا یکی باید بکنم، دوتا یکی به راست، دوتا یکی رو انجام میدم و حالا 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3.
یک ژوته، یه دونه به زیر، یک ژوته و حالا دوتا یکی. این میشه دومی. دوباره میام مارکر رو میذارم، دوباره شروع میکنم. رج یک رو تموم میکنم چون دیگه کامل بهتون توضیح دادم به چه شکله. رج پشت کار که میشه رج دومونم بهتون نشون میدم و بعد دیگه تکراره. خب ببینید به انتهای رج رسیدم، همه رو دور تا دور 14 تا مارکر چسبوندم. به انتهای کار که میرسم یه مقدار سیمم رو میکشم، مارکر سفید رو میذارم که بدونم این سفید یعنی اول رجم. حالا برای رج دو که میشه رج پشت کار به این شکل میبافم. کل دونه ها به زیر بافته میشه. پس میام به این شکل که نه سیمم رو کشیدم، دونه به زیر، کل دونه ها به زیر بافته میشه. به این شکل ببینید کل دونه ها به زیر، ژوته ها به زیر. فرق میکنه با اینکه بخوایم بدون درز ببافیم. ما پشت کار کل دونه ها به رو میبافیم، حالا کل دونه ها به زیر. ببینید این 14 تا تموم شد، میرم روی 14 تای بعدی. به همین ترتیب 15 رج به این شکل، رج 16 دوباره، یعنی الان رج 3 پترن اجرا میشه، رج 4 کل دونه ها به زیر، رج 5 پترن اجرا میشه، رج 6 کل دونه ها به زیر. 16 رج که تموم شد دوباره از رج 1 به همین ترتیب به هر ارتفاعی که میخواین دور تا دور میبافیم. من بافت رو ادامه میدم، به اون میزانی که میخوام رسید بهتون نشون میدم ادامه کار رو. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم، فقط به این شکل ادامه دادم. من در وهله اول 225 تا که 224 اون یه دونه اضافه اول کار بود، اما اومدم کمتر کردم. حس کردم متراژی که برای دور کمرم در نظر گرفتم یه مقداری گشاد گرفتم، چون یه مقدار بافتم و حس کردم گشاد شده. 28 تا ازش کم کردم، شد 196. یه دونه اضافه کردم، در واقع من 197 تا دونه سر انداختم و به من 14 تا از این پترنا داده. حالا شما به هر ارتفاعی که خواستید ببافید، فقط بیایید میخوایم حالا برای حلقه آستین کار رو انجام بدیم و ادامه بدیم و بریم بالا. در هر قسمتی که شما پترن رو اجرا کردید، رجی که میخواین رج پشت کار باشه، یعنی کل دونه ها رو میخواین به زیر ببافید، باید الان من این اصولی که خدمتتون میگم و اجرا بکنیم. الان قسمت پشت و جلو رو میخوایم از همدیگه جدا بکنیم، تفکیک کنیم. پس من الان چون 14 تا از این پترن دارم، میام 7 تا برای قسمت جلو، 7 تا برای قسمت پشت در نظر میگیرم و حالا در ادامه هنگام بافت بهتون میگم که باید چی کار بکنید. پس به ارتفاعی که خواستید میبافید و حالا میخوایم قسمت حلقه آستین رو اجرا بکنیم. خب من الان سر رجم میخوام قسمت جلو رو ببافم. باید 7 تا از این پترن ها رو روی هفتمی من باید 7 تا دونه آخر رو نبافم که بهتون میگم چیکار میکنم. پس میبافم تا برسم به این قسمت 7 تای آخر که میخوام قسمت پشت و جلو از هم دیگه مجزا بشه. فقط اینو بهتون بگم برای من 7 تاست، ممکنه برای شما 6 تا باشه، ممکنه 5 تا باشه. هر چند تایی که بود تقسیم بر 2 میکنید و برای دو طرف میذارید. الان گفتم یه جوری ببافید که در قسمت پشت کار یعنی بافته بشه، یعنی رج زوج باشیم، همه دونه ها به زیر بافته بشه. ببینید به این شکل. اینجا ژوته داشتم، ژوتم رو میبافم. پس قسمت
در واقع انگار داریم پشت کار رو میبافیم، در رج زوج هستیم، اجرای پترن نیستش. پس بافت رو ادامه میدم تا برسم به اون 7 دونه آخر. بافت رو ادامه میدم. خب من ببینید 1 2 3 4 5 6 این 7می رو 7 آخر رو نمی بافم و میام به این شکل می بافم. میخوام کور کنم، پس میام به این حالت یه دونه رو می بافم، دومی رو به این شکل از روش عبور میدم. این میشه سومی. ببینید پترن داره اجرا میشه، جوتم هست. این میشه چهارمی، پنجمی، 6 به این شکل. به این حالت عبورش میدم به این شکل. حالا میام ادامه کار. اینو برمیدارم چون دیگه جدا سازیه. میام دوباره 7 پترن رو اجرا میکنم تا برسم باز به 7 دونه این قسمت. باز بهتون نشون میدم چیکار میکنم. خب ببینید قسمت پشت رو هم بافتم، به این 7 آخر رسیدم و این هم که سر رجم هستش، یعنی شروع رج بعدی. میام دوباره یه دونه میبافم. این میشه اولین کور کردنم. این میشه دومیش. ببینید پترنم. این میشه سومی، 4 5 و 6. خب الان اینجا 6 تا، این قسمت هم 6 تا بود، یعنی 7 دونه داریم و 6 تا کور کردن. میام حالا این رو برمیدارم دیگه، سر رجشون دارم جدا میکنم، به این شکل 7می رو میبافم و کور میکنم به این حالت. این میشه سر رج قسمت جلوی کار. حالا قسمت پشت کار رو من میام با یه نخ سوزن، حالا یا میخواین داخل میل بذارید یا میخواید مثل من داخل سوزن، به این شکل جدا میکنیم. چون الان میخوایم قسمت جلو رو ببافیم، به پشت فعلا کاری نداریم. میتونم مارکرم هم بیارم تو نخ، به این شکل میکشم. دوباره بقیه. ادامه میدم، دونه ها رو جدا میکنم و باز برمیگردم. خب من جدا سازیم رو انجام دادم. ببینید این قسمت از اینجا جدا شد. میلم رو هم کوچیک‌تر کردم. حالا میخوایم بافت رو انجام بدیم. میام دونه اول رو برمیدارم، دونه دوم رو هم میبافم، دونه سوم رو هم میبافم و حالا جهت این دوتا دونه به این شکله. میام به این حالت جهت دونه رو تغییر میدم و دوتا یکی میکنم. اینجا پترن رو اجرا نمی کنم. از هر جایی که پترن رو رها کردید، از همونجا مجدد دوباره باید پترن اجرا بشه. پس من این قسمت پترن رو اجرا نمی کنم. من این برگ رو کامل بافتم. حالا میخوام این قسمت رو ببافم. پس باید رج 9 رو برای خودم تکرار کنم. ممکنه مال شما کلا تموم کرده باشین و دوباره رج اول رو بخواین شروع بکنید. میام پترن رو اجرا میکنم. 3 تا میبافم، 2 تا یکی. پس یادتون باشه پترن اجرا میشه، فقط کناره های کار اجرا نمیشه. و میام به این شکل
پس به این پترن من توجه نکنید. ممکنه مال شما از ابتدا بخواین بافتتون رو شروع بکنید، مثل من نباشه. میام به این شکل و دوباره ستای بعدی، دوباره میرم پترن بعدی. به این شکل بافت رو انجام میدم تا برسم به این دونه های آخر. خب ببینید بافت رو ادامه دادم، پترن رو اجرا کردم، میرسم به این قسمت. اینجا رو به این شکل میبافم. 1 2 3 4 5 تا موند. 5 تا رو به این شکل میبافم. میام این دوتا رو جهتش به همین شکل یکی میکنم. حالا یه دونه میبافم، این دوتا رو یکی میکنم، یه دونه از اول این قسمت با قلاب میگیرم. فقط این قسمت جهت پشت هم به همین شکل اجرا میکنم که حالا پشتم بهتون نشون میدم در فیلم. ببینید این دوتا رو یکی میکنم، میام از ابتدا با استفاده از یه قلاب میام به این شکل این قسمت رو میگیرم و به این حالت نخ در میارم و میارم سر میل. حالا برای پشت کار این بار دیگه باید دونه ها به رو بافته بشه، ولی برای قسمت پشت کار میام دونه برای اینکه قشنگ این کناره های کارم در بیاد، میام دونه اول و دوم رو نبافته بر میدارم و بعد کل دونه ها رو به رو میبافم به این شکل. پس چون دیگه رج رفت و برگشت هستش، در رجهای زوج کل دونه ها به رو بافته میشه. میبافم به دوتای آخر که رسیدم باز بهتون نشون میدم چیکار میکنم. خب ببینید دارم به انتهای کار میرسم، کل دونه ها به رو. به این دوتا که رسیدم نمیبافم، نخ پشت کار، میام به این شکل دونه رو برمیدارم. حالا قسمت جلوی کار کل دونه ها بافته میشه. به این شکل میگیرم و دونه رو میبافم. این رو هم به این شکل. این هم دونه سوم. 3 تا رو که بافتم دوباره دوتا یکی دیگه جهت دونم درسته. این دوتا رو با هم به این شکل به سمت چپ میرم هدایت بشه و بافت رو انجام میدم. اینجا پترن رو اجرا نمی کنم چون به مشکل میخوره، پس ساده بافی میکنم. هر پترنی رو که خواستم اجرا بکنم ساده بافی میکنم. حالا اینجا باید پترن اجرا بشه. 3 تا دونه به زیر میبافم. رج 11 رو میخوام ببافم. این 2 تا دونه به این شکل، 2 تا یکی. پس به این حالت پترن رو اجرا میکنم. باز میخوام برسم اینجا بهتون نشون میدم و بعد دیگه تکراره و بافت رو انجام میدم، بهتون میگم تا کجا باید قسمت جلو بافته بشه. خب ببینید این قسمت الان این یه دونه رو میبافم. این دوتا باید دوتا یکی بشه. به این شکل میگیرم، به این حالت دوتا یکی و 1 2 و 3. دوباره رج پشت کار، 2 تا دونه اول رو نمی بافم، به این شکل میگیرم، این رو هم نمی بافم و حالا بقیه دونه ها به رو بافته میشه. دوباره برسیم به دوتای آخر. به همین شکل رجهای پشت کار رو به این حالت می بافیم.
خب ببینید به انتهای کار دارم میرسم، میبافم و این دوتا رو نبافته برمیدارم. دوباره میام قسمت روی کار، ببینید به این ترتیب یه دونه از این قسمت کم میشه، یه دونه از این که به این حالت میریم بالا. دوباره این قسمت رو به این شکل میبافم، دوباره دومی و این هم سومی. دوباره دوتا یکی به چپ و بافت رو ساده بافی میکنم. دوباره میرسم به پترن اجرا کردن، بافت رو انجام میدم. این قسمت دوباره 1 2 3 این دوتا یکی میشه، بعد میایم روی این پترن دیگه اینجا ساده بافی میشه. به همین ترتیب ادامه میدم، بهتون نشون میدم تا کجا که این میشه قسمت جلو. قسمت جلومون باید کمتر از قسمت پشت به اندازه 6 تا 8 رنج بافته بشه. حالا من میبافم، بهتون کامل توضیح میدم و نشون میدم. خب ببینید دوستان، من این قسمت رو 17 سانت بافتم. برای من 17 تا 18 سانت کافیه. باز شما بستگی داره به ارتفاع حلقه آستینتون. حالا اگه قدتون بلندتر هست خب به طب ارتفاع بیشتری میخواد و یا کوتاه‌تر هست ارتفاع کمتری. برای من تقریبا بین 17 تا 18 سانت و این مقدار برای قسمت جلوی کار باقی مونده. یه نکته بهتون بگم، ببینید من بافتم که هر قسمت روی کار من یه دونه از این قسمت، یه دونه از این قسمت، بعد از 3 تا بافت از اینجا کم کردم و اینجا هم 3 تا دونه مونده به آخر کم کردم. اما دیدم مثلا بافت من تا اینجا شد و داره قسمت جلوی من کم میشه و دیگه نمیتونم قسمت پشت رو که میخوام 3 تا 4 سانت بیشتر ببافم که این برای این یه گودی ایجاد بشه. بنابراین چیکار کردم؟ شکافتم و هر 3 رج یه بار ساده بافی کردم، یعنی بدون کم کردن بافتم. دوباره 3 رج کم کردم، یعنی کم کردم رفتم برگشتم، کم کردم رفتم برگشتم، کم کردم رفتم برگشتم و یه رج بدون کم کردن بافتم. هر 3 رج در میون من این کار رو انجام دادم تا تونستم به این ارتفاع لازم برسم. این دیگه بستگی به هنر خودتون داره که آیا در هر رج با کم کردن به اون ارتفاع میرسید، نرسیدید، 3 رج در میون، 2 رج در میون و به این شکل میتونید با بافت بازی کنید و این بخش حلقه آستین رو ببافید. حالا من قسمت پشت کار رو اومدم داخل میل انجام دادم، نخ رو در آوردم و حالا میخوایم بافت رو انجام بدیم. میام دوباره این قسمت اول کار رو میبافم، 2 3 و حالا باید دونه کم کنم برای حلقه آستین مثل قسمت جلو. بافت رو ادامه میدم. این قسمت نمیخوام پترن ایجاد بکنم چون میخوام دیگه کم بکنم. میام پترن رو اجرا میکنم حالا تو هر قسمتی که بود تا برسم اینجا و بهتون این قسمت رو هم نشون بدم. خب اینم از قسمت پشت مثل جلو. میام میرسم به 5 تای آخر، این دوتا رو به این شکل یکی میکنم، 1 2 تا میبافم به این شکل و میام از اینجا به این حالت، حالا یا با قلاب یا با میل به این شکل میگیرم و 2 تا یکی میکنم. حالا برمیگردم مثل رج‌های دیگه 2 تای اول به این شکل نبافته و بافت رو ادامه میدم. به همین ترتیب بافت اجرا میشه مثل قسمت جلو، منتها سانتش بیشتر میبافم، بین 3 تا 4 سانت باید بیشتر ببافم تا بتونم این قسمت جلوی کار
حالت گرد براش ایجاد بشه با بافت 3 سانت و 4 سانت بیشتر از قسمت جلو. پس بافت رو انجام میدم، برمیگردم بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من تقریبا الان از اینجا اگه درست بذارم این قسمت جلو، این قسمت پشت، تقریبا من 4 سانت قسمت پشت رو بافتم. ببینید اینو اگه بیارم یه مقداری به این شکل، چون بردم داخل میل کمکی، تقریبا بله 4 سانت من بافتم. یعنی اگر اینجا رو من برای خودم 16 سانت بافتم، این قسمت رو 20 سانت، که وقتی میخوایم دور تا دور برای یقه ما ببافیم یه گودی برای قسمت جلو ایجاد میشه. بعد برای اینکه حالا الان بخوایم کش بافت یقه رو ببافیم، ما باید این قسمت از قسمت پشت ببافیم، بیایم اینجا یه مقداری دونه اضافه بکنیم، دوباره ببافیم، این قسمت دونه اضافه کنیم و دوباره بافت رو انجام بدیم دور تا دور. پس ما از قسمت پشت شروع میکنیم به بافت کش بافتمون و میام سانت میزنم. مثلا الان من این قسمت پشت سانت میزنم، در میاد 19 سانت. قسمت جلوی کار حالا من داخل میل کمکی میگیرم، اینم همون 20 سانت هستش، چون قسمت جلو از قسمت پشت الان تعداد دونه‌مون بیشتر. 20 و 19 میشه 39 سانت. میام نگاه میکنم، اندازه میزنم چند تا دونه برای این قسمت اضافه بکنم و به موازات اون باید این قسمت هم به همون تعداد من تعداد دونه اضافه بکنم. برای من تقریبا ما بین 22 تا 24 منتها بستگی داره که این کشبافت من اینجا چطوری تموم میشه، که ببینم باید این قسمت رو زوج در نظر بگیرم یا فرد. پس با هم میبافیمش. خب من الان قسمت روی کار هستم و یه دونه به زیر، یه دونه به رو میبافم، دوباره یه دونه به زیر، یه دونه به رو، بافت رو انجام میدم. دیگه نیازی به مارکر رو ندارم. این قسمت رو میبافم تا انتها، پس از پشت کار شروع میکنم. خب من این قسمت رو بافتم، رسیدم به انتهای کار. حالا میام تعداد دونه اضافه میکنم. الان این قسمت من با زیر تموم شد. میام شروع میکنم به دونه سر انداختن. ببینید به این شکل میگیرم، میبافم، دونه اضافه میکنم. دونه ها رو میبافم. دونه ها رو اضافه میکنم به تعداد 22 تا و بعد برمیگردم. خب من برای اینکه کش بافتم درست در بیاد 22 تا دونه سر انداختم برای دور یقه در نظر گرفتم، دیدم کافیه. اومدم زیر و رو انجام دادم که ببینم به چه شکلی میشه و بعد میام این قسمت میبینم که چون اینجا به زیره، اینجا رو زیر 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 رو و با زیر تموم میشه. پس من باید اینجا رو با رو شروع بکنم. میام همین با این نخه این کاری ندارم. الان اینا رو کور نمی کنم، بعد پروف می کنم، باز ببینم جایی مورد نداشته باشه و بعد نخا رو کات می کنم. حالا شروع می کنم باز یه زیری رو. این نخ رو هم از اینجا می کشم، زیر رو زیر رو. مارکرم دیگه نیاز نیست. بافت ادامه میدم. خب
قسمت جلو رو هم بافتم. دوباره میام همین تعدادی که اینجا سر انداختم 22 تا میام اینجا هم انجام میدم. 2 3 4 5 6 تا 22 تا. خب من 22 تونه رو سر انداختم. میام مارکر میذارم با همین میله 40 سانت میام به ابتدای کار وصل میکنم و دوباره شروع میکنم به بافت. یه زیر یه رو، یه زیر یه رو. بافت رو انجام میدم تا باز برسم به اون قسمتی که اضافه کردیم. اون قسمت رو هم بهتون نشون بدم و بعد دیگه همین دور میزنیم و ادامه میدیم. خب من قسمت پشت رو بافتم، رسیدم به این دونه هایی که اضافه کرده بودم. الان اینجا زیره، پس بعدی به رو بافته میشه، بعدی به زیر بافته میشه. به همین ترتیب این یه مقدار نخ کاموام به زیر بافته میشه، دوباره به رو به زیر به رو به زیر به رو و همینطور ادامه میدم به اون ارتفاعی که میخوام دوره یقم باشه و بعد کور کردن رو بهتون نشون میدم. خب ببینید عزیزان، من 11 رج به این شکل بافتم. حالا میخوام انتهای کار کور بکنم. کور کردن من به این صورته. دونه زیر رو بر میدارم، الان به دونه رو میرسم، ژوتر رو به این شکل میندازم و دونه به رو میبافم. چون به رو هست پس میام این ژوتر رو به این شکل از سرش عبور میدم و بعد دونه زیر رو. حالا میرسم به دونه زیر. دونه زیر رو به این شکل میگیرم ژوته و به زیر میبافم. حالا از پشت به این شکل میگیرم، عبورش میدم و بعد این دونه از روش عبور میکنم. دوباره به دونه رو میرسم، ژوتر رو به این شکل، دونه رو میبافم. چون به روه پس از همینجا این دونه و این دونه رو کور میکنم. دوباره میرسم به دونه زیر، پس زیر به این شکل نخ بر میدارم، زیر میبافم. حالا از پشت کار به این شکل میگیرم، دونه رو به این حالت عبورش میدم و این هم دونه به زیر. دوباره به رو میرسم یه بار دیگه به این شکل، دونه به رو میبافم، از رو یه بار نخی که گرفتیم و بعد دونه رو عبورش میدم. دوباره دونه به زیر دارم، پس میام به این شکل و دونه به زیر رو میبافم، از اینجا میگیرم به این شکل عبورش میدم و بعد این رو ازش عبور میدم. دوباره به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه و یه همچین یقه شیک و جذابی به ما میده برای کور کردن، برای دور لبه یقمون. خب ببینید عزیزان، من تا انتها بافتم، منتها این قسمتی که کور میشه یه حالت پله‌ای اینجا ایجاد میشه. به خاطر اینکه این حالت پله‌ای رو از بین ببرم و این مدل کور کردن ببینید چقدر کشسانی داره و یه وقت رو تن یه حالت دالبر قشنگی میده به کارتون. میام از اینجا یه مقدار از نخ رو کات میکنم، سوزن میکنم، میام از این گندمی اول به این شکل میبرم داخل و حالا میام از اینجا به این شکل میگیرم و به این حالت یه گندمی درست میکنم و بعد نخ رو پشت کار پنهان میکنم و کار ما تموم.